من از سال 1351 در کار گشتمگیری و اینا من بسیار علاقه زیاد داشتم. از اون وقت باز بچه های مکتب میترساندم. در مکتب که بودیم با زهر گشتم تداوی میکنیم که این زهرهایی هم که گرفتیم از گشتما اینجا هست، موجود است. خب من خودم که هستم پدر خانواده هستم، یک دختر و یک پسرم هم در همین کار هست. شاگردای خودم هست که نه، به خاطر از این که من صادر کننده نیستم. از 500 دانه شروع کردیم تا 49,000 رسیده. اینا آلاخ چوچگیری، آلاخ زمستان از چوچگیری نمیشه بکنید. در ماه ثور و جوزا و سرطان و اسد و سنبله، یعنی 5 ماه میشه هم چوچگیری بکنیم هم زرگیری کنیم. آلی که اینا در خواب زمستان هستن. این بسیار حرکت بسیار آهسته دارد. اگر در تابستان باشه اینطوری که نمیموشه، باید از دست ما خدا آزاد کنه برود. این من نشان میدم بهتون. یک نمونش این گشتم سیاه، این سیاه، این زرد، این هم زرد و هم سیاه. زهرش همون سیاه قیمتی است. همین سیاه قیمت است. همین سیاهی وطن خود ماست. 8 متر در 13 متر 10 موتر کلوخ ریختیم داخل از این که وسط کلوخ ها اینا بتونن زندگی کنن و همه از طرف روز در زیر کلوخ ها می باشن. کال میرم نشونتان میدم. و از طرف شب میگردن. اینجا شب 2 آفتابه آب میخورن. خوراکشان کرم است. یک نوه کرم از مزار شریف می آید، کیلوی 350 افغانی. اونمو کرما رو از اون میخریم. هر گشتم 2 روز یک کرم خوراکش است. خیلی کشور، بله، کشور دبی، از ترکیه، از آلمان، از چینا، از اینجا نفر آمده که به ما بده. من گفتم فروشی ندارم.